سلام و ارادت خدمت شما دوستان عزیزم. با یک قسمت دیگه از سری 20,000 جمله انگلیسی در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. بچه این چهارمین قسمت است. تو هر قسمت ما 500 تا جمله رو تقدیم شما رفقای عزیز می‌کنیم. بچه قبل از اینکه بخوام این 500 تا این جلسه رو با هم دیگه شروع کنیم، می‌خواستم یه درخواستی از شما داشته باشم. همونطور که روی صفحه می‌بینید بچه‌ها، از هر 100 نفری که در واقع این ویدیو رو می‌بینن 27 نفر تقریبا سابسکرایب کردن و 73 نفرتون سابسکرایب نکردید و از این جمع رفقایی که ما اینجا در خدمتشون هستیم توی کانال صدای استرالیا فقط 10% ویدیوها رو لایک میکنن. میخواستم بچه از شما خواهش کنم به ما کمک بکنید، کمکی که برای شما هیچ هزینه‌ای نداره، برای شما کاملا رایگانه. سابسکرایب کردن، لایک کردن ویدیو برای شما کاملا رایگانه، اما یه کمک بزرگ به ما میکنه و در واقع کمک بزرگ به تمام فارسی زبان ها میکنه و اون این که بچه‌ها این پیام رو با لایک کردن و سابسکرایب کردن و کامنت گذاشتن به یوتیوب ما میفرستیم به الگوریتم یوتیوب که آقا این ویدیو یه ویدیو ارزشمنده و یوتیوب هم در واقع سعی میکنه این ویدیو رو به دست تمام فارسی زبان‌های عزیز در اقصا نقاط دنیا برسونه، اونایی که واقعا دوست دارن انگلیسی یاد بگیرن. بچه‌ها من روش استفاده از این ویدیو رو توی قسمت‌های قبلی توضیح دادم، نمیخوام وقت دوستان عزیزی که ما در خدمتشون هستیم بگیرم. خواهش میکنم که قسمت اول این سری رو که هم من داخل کامنت ها در واقع اومدم براتون گذاشتم، هم داخل متن ویدیو گذاشتم، هم روی بالا روی آی اگر کلیک بکنید گذاشتم، کلیک بکنید. توی 3-4-5 دقیقه اول من توضیح دادم که از این ویدیو چجوری واسه اساسا این 20,000 جمله بچه‌ها به شما کمک می‌کنه. اولا که کلماتتون دایره لغاتتون به شدت افزایش پیدا می‌کنه، کلمات داخل جملات یاد می‌گیرید، گرامر رو جملات رو می‌بینید و مهمتر از همه ساختارهایی رو یاد می‌گیرید که واسه از اون ساختارها می‌تونید جمله سازی بکنید. بریم بچه‌ها 500 تا این جلسه رو با هم دیگه داشته باشیم. اولین جمله: Tomorrow is a holiday. Tomorrow is a holiday. فردا تعطیل است. فردا تعطیل است. You like rain. You like rain. تو باران را دوست داری. تو باران را دوست داری. خب من اینجا یه توضیح بدم. You like بعد شما هر چیز دیگه‌ای که دوست دارید میتونید بذارید. You like chocolate. You like ice cream. You like movies. هر چیزی که دلتون بخواد بچه شما اینجا میتونید بذارید. ساختاری که بهتون تقدیم شده رو ببینید. Which CD do you want to listen to? خب این CD که الان اینجا نوشتیم خیلی از دوستان دهه 80 و 90 اگه این ویدیو رو ببینن احتمالاً نمیدونن چیه. دوستان عزیزی که مثلا دهه 60 تا 70 هستن میدونن من راجع به چی دارم صحبت میکنم. بچه‌ها قدیما ما روی یک صفحه گرد و دایره شکلی در واقع فیلم رو نگاه میکردیم یا آهنگ رو گوش میدادیم، بهش میگفتیم CD. حالا این داره میگه which CD do you want to listen to، یعنی کدوم CD رو میخوای گوش کنی، کدوم CD رو میخوای گوش کنی. The lecture started on schedule. The lecture started on schedule. سخنرانی طبق برنامه‌ریزی قبلی آغاز شد. started میشه در واقع گذشته. یه نکته هم بچه توجه داشته باشین، این لهجه‌ای که من اینجا دارم لهجه امریکن هست، لهجه بریتیش و استرالیایی نیست. الان که من تو استرالیا زندگی میکنم ولی چون آموزشی که من دیدم و در زبانی که استفاده در این 10 سال که تو استرالیا هستم همش امریکن بوده، لهجه من امریکنیزم اینه که بچه‌ها من کلمات و جملات خیلی با سرعت آهسته میخونم که شما عزیزان یا عزیزانی که حالا سطح ابتدایی هستن و دارن یواش یواش با ما رشد میکنن ان شاءالله اونا بتونن درک کنن. چون بعضی از رفقا کامنت نوشته که آقا چرا انقدر با اینجوری تلفظ میکنی؟ دلیلش این هست، دلیلش بحث آموزشه. When were you born؟ ببین میخوای بپرسی که متولد چه سالی هستی. When were you born؟ متولد چه سالی هستی. I took off my hat and entered the church. I took off بچه یعنی در آوردن، برداشتن. مثلا لباس که در میشه took off my hat، کلامو برداشتم and entered the church و وارد کلیسا شدم. اینجا همش took off گذشته است، entered هم گذشته است. حالا چرا اونجا شده took off اینجا ایدی گرفته؟ باید پلیلیست گرامر رو ببینید یا ویدیویی که رو آی اگه کلیک کنید اونجا توضیح دادم چرا. The diamond was set in a gold ray. The diamond was set in a gold
ری. الماس در یک پرتو طلا قرار داده شده بود. ری میشه پرتو، گولد میشه طلا، دایموند میشه الماس. You could have done it. You could have done it یعنی میتونستی این کار. خب ببین بچه اینجا یه معنی مخفی هم توش داره دیگه. You could have done it یعنی میتونسته انجام بده ولی انجام نداده. پس وقتی یه نفر یه کاری واسه انجام میداده و انجام نداده، شما میگی you could have done it، میتونستی انجامش بدی اما حالا به یه دلیل انجامش ندادی. Have you ever visited Kyoto? Have you خب ever visited Kyoto تا حالا کیوتو که مال یه جای ژاپن هست رو تا حالا دیدی یا ندیدی؟ خب ببینید دوستان عزیزم، این یکی از اون ساختارهاییه که وقتی میخوای بگی تا حالا رفتی فلان جا از این ساختار استفاده میکنی. مثلا میگم یا have you ever visited مشهد، مثلا تا حالا مشهد رفتی؟ have you ever visited سیستان و بلوچستان، تا حالا سیستان و بلوچستان رفتی؟ از این ساختار شما میتونید در واقع چی استفاده کنید. بریم بعدی رو هم دیگه داشته باشین. She turned a page of her book. She turned a page of her book. و یه صفحه از کتابشو ورق زد. ورق زدن کتاب پس چی میشه بچه‌ها؟ turn a page رو میگن چی؟ ورق زدن کتاب. Is it Japan food? Is it Japanese food? میگه که این غذای ژاپنیه. این غذای ژاپنیه. حالا باز نمیخوام دیگه تکرار کنم، اینجا به جای Japanese شما یک میتونید جای دیگر بذارید. Could you turn down the radio? Could you turn down the radio? ببینید بچه‌ها وقتی ما یک درخواست محترمانه میخوایم از کسی داشته باشیم، از کلمه could you یا could you please میایم استفاده میکنیم. پس دو تا ساختار داریم، یا could you یا could you please. مثلا میتونیم بگیم could you please turn down the radio، میشه صدای رادیو رو کم کنی، یا could you turn down the radio میشه رادیو رو کمش کنی. این یه حالت خواهشی مؤدبانه داره. بریم بعدی. Could you cook this meat a little more؟ ببینید بچه دوباره همون ساختار. ببینید دوستان عزیزم وقتی من میگم که ساختار ما به شما میدیم همینه. ببین نگاه کن اینجا could you یه خواهشی، اینجا هم دوباره میشه could you یه خواهشی. پس من یاد گرفتم که اگر میخوام تو انگلیسی یک خواهشی کنم مؤدبانه، یه درخواست مؤدبانه انجام بدم، میگم could you یا could you please و بعد اون خواهش خودم میگم. حالا چی میگه اینجا؟ میگه could you cook this meat a little more؟ میشه این گوشت یکم بیشتر بپزید. I had nothing to do with the accident, kept crying all night. در میگه had nothing to do with the accident، میگه من هیچ ربطی به این تصادف نداشتم در حالی که همه شب رو در واقع چی گریه میکرده. حالا یه تصادفی داشته، احتمالاً داشته همه شب گریه میکرده و در حالی که هیچ ربطی به اون تصادفه نداشته. I had nothing to do with the accident, kept crying all night. Where is the south terminal? Where is the south terminal? ترمینال جنوب کجاست؟ ترمینال جنوب هم تو تهران هم داریم دیگه. ترمینال جنوب کجا هست؟ ببینید بچه دوباره از ساختار where is the خب میتونید دوباره استفاده کنید برای که میخواد میخواد بدونید یک حالا مکان خاص چجوری میتونید از این ساختار میتونید استفاده کنید. I like chocolate. من شکلات دوست دارم. حالا به جای شکلات هر چیزی که دیگه که دلتون میخواد میتونید قرار بدید. They will keep their promise. They will keep their promise. اونا به عهد خودشون و به اون قولی که دادن عمل میکنن. بچه keep promise میشه به قول عمل کردن. promise میشه قول دادن. وقتی شما keep your promise, I am keeping my promise، من به قول خودم عمل میکنن، از این ساختار keep promise ما میایم استفاده میکنیم. I am going to complain to the manager. complain بچه میشه شکایت کردن، اعتراض کردن. من میخوام از مدیر شکایت بکنم. This mountain is difficult to climb. بالا رفتن از این کوه سخت است. mountain میشه کوه، difficult میشه سخت، climb میشه بالا رفتن. I'm catching the 11 o'clock train. من دارم سوار قطار ساعت 11 میشم. catching. ببینید بچه‌ها چی؟
قطار رو گرفتن یا catch میشه گرفتن. خب وقتی میگیم catch the train معنیش نیست که قطار رو بگیر، معنیش اینه که سوار قطار شو. درسته؟ ببین کلمه اگه بخوای معنی بکنی این اتفاق میفته ها. I'm catching the train یعنی من دارم سوار قطار میشم، من دارم سوار قطار ساعت 11 میشم. یه نکته اینجا گرامری هم بگم، I'm catching بچه‌ها میشه حال استمراری. دوستان عزیز پلیلیست گرامر رو ببینید لطفاً، داخل کامنت هم هست اون ویدیو مربوطش. Even the hard-hearted can be moved to tears. Even the hard-hearted یعنی داره میگه حتی افراد سنگدل hard-hearted میشه افراد سنگدل can be moved to tears میتونن اشک بریزن. بچه این خیلی اصطلاح جذابی. move to tear یعنی اشک ریختن. خب tear میشه اشک ریختن، یعنی که یه تکونی بخورن، مثل همین چیزی که خودمونم تو فارسی میگیم. The tree fell down. The tree fell down. درخت سقوط کرد، افتاد پایین. عزیزانم کلمه fell گذشته fall هست. درسته؟ F-A-L-L میشه fall، میشه سقوط کردن، افتادن. fell down میشه سقوط کردن. A bird was flying in the sky. A bird was flying in the sky. پرنده تو آسمون پرواز میکرد. Are you talking to me? Are you talking to me? با من داری حرف میزنی؟ حتی این are you talking to me یه حالت وقتی دیگه به قول‌ها رو دعوا میشه یا جر و بحث میشه از این عبارت استفاده میکنیم دیگه. Are you talking to me یعنی مثلا یه حرفی بهت زده، برم خورده بهت، یه خورده عصبانی هم هست، میگه are you talking to me. حالا خیلی سریعش اگه بخوام بگیم are you talking to me میگن، talking to me هم حتی نمیگن. are you talking to me مثلا میگه با من داری حرف میزنی. یا حتی are you هم بچه‌ها بعضی وقتا نمیگن talking to me یا مثلا یه همچین چیزی. The storm didn't debate for several hours. طوفان برای چندین ساعت برپا نشد. ببینید بچه‌ها کلمه دیبیت میشه بحث کردن، چالش کردن، چالش کردن ها. The storm didn't debate for several hours. خیلی عبارت جذابی. طوفان برای چندین ساعت به پا نشد. Don't interrupt people when they're talking. They're که اینجا شما میبینید میشه چی؟ میشه they are talking. They are talking ماضی استمراریه. Don't interrupt یعنی صحبت افراد قطع نکن. People چه که یا when they're talking وقتی که دارن حرف میزنن حرفشون رو قطع نکن. پس بچه interrupt people حرف افراد رو قطع کردن معنا میده. توجه داشته باشین. Japan is an industrial nation. Japan is an industrial nation. ژاپن یک کشور صنعتی است. حالا به جای ژاپن هر کشوری بخواد شما میتونید بذارید. He offered to help me. He offered to help me. به من پیشنهاد کمک داد. Wires transmit electricity. Wires میشه سیم ها. Transmit منتقل میکنن electricity. الکتریسیته رو یا اون برق رو منتقل میکنن. Which is your book? Which is your book? کدوم کتاب توه؟ We've just run out of salt and pepper. بچه run out میشه تموم شدن. خیلی اصطلاح خودمونی وقتی میگیم تموم شده، میخوام بگیم تموم شده، از اصطلاح run out استفاده میکنیم. We've مخفف در واقع چیه؟ We have هست. درسته؟ We have run out of salt and pepper. در واقع فلفلمون چی شده؟ تموم شده. یعنی تازه تموم شده. وقتی هم که میخوای بگی زمان تموم شده چی میگیم؟ You are running out of time. You are running out of time. Run out of time میشه زمان تموم شدن زمان رو میگن اصطلاحاً. Tom is high school student. Tom دانش آموز دبیرستانه. Luckily nobody got wet. Luckily بچه میشه خوشبختانه. Luckily من توجه داشته باشید دوستان عزیزم، من تلفظا رو یه مقدار با اقراق دارم میگم و خیلی آروم میگم. برای همین آره یک دو در رفقا میدم که تو کامنت ها گفتن این چیزی رو تلفظ کردن. من خب طبیعتا وقتی با یه انگلیسی زبان صحبت میکنم اینجوری حرف نمیزنم. درسته؟ منتها الان چون بحث آموزش هست من به این شکل دارم تلفظ میکنم دیگه. Luckily nobody got wet.
اگه میخوام به یه شخصی مثل انگلیسی میگیم luckily nobody got wet، خوشبختانه که خیس نشد. luckily میشه خوشبختانه. got wet خیس شدن. get wet میشه خیس شدن. I will miss you all، دلم برای همه شما تنگ میشه. miss you بچه میشه دلم تنگ میشه. our math teacher drew a circle on the blackboard. drew بچه ها گذشته فعل draw هست. draw D-R-A-W میشه کشیدن. خب داره میگه معلم ریاضی ما روی تخت سیاه یک دایره کشید. الان دیگه حالا این اتفاق هم نمیفته دیگه، الان دیگه همش من با فایل پاورپوینت و ایناست دیگه، تخت سیاه فکر نمی‌کنم وجود داشته باشه. I'll give you a book، من به شما یک کتاب میدم. آقا چرا این جمله رو گذاشتید؟ این برای که به شما ساختار میده. به جای مثلا به جای بعد I'll give you a، به جای اون a بعد شما هر چیزی که دیگه بخواد میتونه قرار بده. I'll give you a pencil، I'll give you a cup of tea، I'll give you a cup of coffee. میبینی من به شما کتاب میدم، من به یه لیوان چای میدم، هر چی که حالا اینجا میتونید بذارید. He played a minor part in the play. ببینید بچهای عزیزم، رفقای گلم، شما الان اینجا فعل play رو میبینید که دو تا ساختار استفاده شده، یک ساختار فعل، یک ساختار اسم. played در واقع میشه چی؟ نقش بازی کردن، رول بازی کردن، درسته؟ ولی in the play که وقتی اونجا داریم میگیم معنیش چی میشه؟ میشه نمایشنامه. خیلی جمله جذابیه نه؟ He played a minor part in the play. یه نقش خیلی کوچیک توی نمایشنامه داشت. Didn't you write a letter to him? Didn't you write a letter to him? ببینید این وقتی میخوام بگیم که یه حالت مگه نه، مگه براش این کارو نکردی، از این ساختار استفاده میکنیم. یعنی didn't you، حالا هر چیزی ها، مثلا میتونیم بگیم didn't you drink a cup of tea just now؟ همین الان مگه یک مثلا یه لیوان کافی خورده میخواد دومی رو بخوره، بعد مثلا بهش میگه didn't you just had a cup of coffee just now؟ یا didn't you had an ice cream just now؟ مگه براش نامه ننوشته بودی؟ didn't you write a letter to him؟ مگه براش نامه ننوشته بودی؟ she grew roses. grew گذشته grow هست. چرا اینجوری نوشته میشه؟ پلیلیست گرامر رو باید ببینید، گذشته ساده اونجا توضیح دادم چرا این اتفاق میفته. she grew roses، اون گل روز پرورش میده. I'll support you as much as I can، من تا اونجایی که بتونم ازت حمایت میکنم. Last summer I traveled to Italy، تابستون گذشته من به ایتالیا سفر کردم. سوال دکتر متولی زاده، چرا اینجا برای گذشته کردن ما از ایدی استفاده کردیم اما اونجا مثلا برای grow شد grew؟ فرق این دوتا چیه؟ فرق این دوتا رو شما در واقع توی ویدیوی گرامر برید تماشا کنید که چرا اینجا برای گذشته کردن ما ایدی اضافه کردیم به فعل travel، اما توی این ارزم باشه اسلایدی اینجا خدمتتون داشتیم grew استفاده شده. این اونجا باید برید ببینید عزیزانم. حتی میگید تابستون گذشته به ایتالیا سفر کردم. دوباره به جای last summer میتونی بذاری last winter، last spring، last autumn، last week. ببین این summer یه زمان دوستان عزیزم. ببخشید من حالا توضیح میدم یه وسطش، من اینو باید بگم که بدونید ما اینجا چیکار داریم میکنیم. ببین summer یه زمانه، من به جاش هر زمان دیگه میتونم میشه last week یعنی هفته گذشته، last month ماه گذشته. و کاری که شما باید انجام بدید همینه که این جمله رو که میبینی یه بار تکرار کنی و بعد سعی کنی که باهاش جمله سازی بکنی دیگه. last month ماه گذشته I traveled to، حالا به جای ایتالی هر کشور یا شهری که دلتون دوست میخواد میتونید قرار بدید. The clouds are getting darker، ابرا یواش یواش دارن تاریک تر میشن. یعنی چی؟ یعنی میخواد بارون بیاد. are getting ماضیه ببخشید حال استمراری. Have you washed the car yet؟ تا حالا ماشین تو شستی؟ یعنی مثلا ماشین طرف انقدر کثیف بوده بگی تا حالا ماشین تو شستی. Where was he born؟ کجا به دنیا اومده؟ ببینید رفقا where was he born؟ کجا به دنیا اومده؟ When was he born؟ کی به دنیا اومده؟ کجا و کی؟
He likes this guitar. He likes this guitar. اون از این گیتاره خوشش میاد. توجه داشته باشید که با I like, you like, he likes چقدر جمله داشتیم تا حالا. Turn it off. خاموشش کن. حالا هر چی که از کامپیوتر رو خاموشش کن، برق رو خاموش کن، تلویزیون رو خاموش کن. It میتونه خیلی چیزا اینجا باشه. Who is that man? اون مرده کیه؟ اون آقایی که اونجا وایساده کیه؟ They all laughed at his jokes. They all laughed. همه اونا خندیدن at his jokes. رفقای عزیزم، یکی از نکات و سوالاتی که شما دارید آقا اینی که آقا مثلا ما چه اصطلاحاً میگیم پروپوزیشنی یا چه حرف اضافه‌ای باید بعد از افعال استفاده کنیم. از طریق این جملات میتونید یاد بگیرید. ببین laugh حرف اضافهش میشه at. laugh at joke میشه، درسته؟ laugh on joke نمیگیم ما. laugh in joke نمیگیم. laugh off joke نمیگیم. laugh at میشه. توجه داشته باشید. laugh هم بچه اینجا گذشته شده، ایدی گرفته، درسته؟ همه به اون جوکایی که میگفت میخندیدن. adjust the microscopes focus. focus حالا اون میکروسکوپ رو تنظیم کن. adjust میشه تنظیم کردن. I gave him a book. I gave him a book. بهش یه کتاب دادم. He runs as fast as you. He runs. او مثل تو سریع میدوه. مثل تو سریع میدوه. حالا as fast as you یه ساختاریه که حالا اینو باید تو گرامر تشریح ببینید. توجه داشته باشید چون سوم شخصی از اسم استفاده کردیم، درسته؟ I run, you run, he runs. S. I agree with you on this issue. I agree with you. در این مورد با شما موافق هستم. Agree حرف اضافهش with هست، با شما موافق هستم. The little boy said hello to me. اون پسر کوچولوی به من سلام کرد. The little boy said hello to me. My uncle gave me his car. My uncle gave me his car. ماداییم ماشینش داد با این حالا یه عموم ماشینش داد به من. Well, this much food due for a week's camping. داره میگه well خب this much food این مقدار غذا due میتونه طول میکشه خوردنش. due بچه میشه طول کشیدن، در واقع حالا مناسب بودن. for a week's camping برای یه هفته کمپینگ مناسبه. What's the minimum wage in your country? What's the minimum wage? حداقل دستمزد در کشور شما چقدر؟ لطفاً اگه ننویسید حداقل دستمزد داخل تو کشور شما چقدره که ممکن است که واقعاً بعضی از ماها با بعضی از این عددا خجالت زده بشیم متاسفانه. What's the minimum wage in your country? حداقل دستمزد در کشور شما چقدر است؟ What's بچه what is اینجا توجه داشته باشید. How tall is your brother? قد برادرت چقدره؟ How tall is your brother? قد برادرت چقدره؟ I have once been to Europe. من یه بار به اروپا رفتم. خب ببینید عزیزان، مثلا سوال کرده شما، چه سوال از شما چی بوده؟ باز تو همین ویدیو بچه سوالو داشتیم ها. Have you ever visited Europe? عین همینو ما تو همین ویدیو داشتیم. خب جوابش چیه؟ جوابش همینه. I have once. خب حالا من اگه دوبار بودم چی میگم؟ میگم I have twice been to Europe. یا میتونی بگی I have been to Europe twice. یا I have been to Europe several times. پس once وقتی بخواد استفاده، یعنی میخوایم روی این یک باره تأکید کنیم، کلمه once بعد از have میاد. متوجه اگه دو بار سه بار چند بار میشه دیگه آخر جمله میاریمش. حتی once و آخر جمله هم بیارید اشکالی نداره. I have been to Europe once. میتونی اینجوری هم بگی. ظاهرا تو این جمله اون یه بار بودن خیلی مورد تأکیده، برای همین اینجوری آورده شده. توجه میکنید؟ پس میتونیم بگیم I have been to Europe once, twice, several times. چند بار رفتم اروپا. We had a lot of furniture. We had a lot of furniture. ما کلی اسباب اساسی و خیرت و پرت داشتیم. They hunted foxes. They hunted. Hunt میشه شکار کردن. اونها روباه شکار میکردن. It's a waste of time and money.
این اتلاف وقت و پول. این اتلاف waste میشه بچه میشه تلف کردن. میگه این اتلاف وقت و پول. I have lived here since 1990. ببینید رفقا، ما وقتی که در واقع سال رو میخوایم بگیم نمیگیم 1990 توی انگلیسی. خب دو تا میگیم عدد رو، یعنی مثلا اینجا میشه 19 اولی میشه 19 1990 مثلا میگه 1970 1985 اینجوری میگیم. I have lived، من از سال 1990 اینجا دارم زندگی میکنم. اینا من نظرم خیلی جمله جذاب و ساختار جذابیه. Generally speaking, men are physically stronger than women. Generally speaking یعنی به طور کلی. هر موقع بچه ما یه قاعده کلی رو در واقع میخوایم راجبش حرف بزنیم، از این عبارت generally speaking معمولا میان استفاده میکنن. داره میگه که آقایون از خانم‌ها به لحاظ فیزیکی قوی‌تر، به لحاظ بدنی قوی‌تر هستن. There's nothing to be afraid of. There's nothing to be afraid of. There's میشه there is nothing، چیزی نیست to be که afraid of که ازش بخوای بترسی. بچه afraid بعدش حرف اضافه of معمولا استفاده میشه. She makes me happy. اون منو خوشحال میکنه. Make happy. Make someone happy. خیلی عبارت جذابی. It is getting dark outside. It is getting dark outside. بیرون داره تاریک میشه هوا. He is studying the origin of jazz in America. He is studying، حال استمراری داره مطالعه میکنه چی رو؟ The origin، منشأ اون اصل موسیقی جاز رو تو آمریکا. Rome was not built in a day. ببینید بچه ها این یه جور چی میگه ضرب المثل دیگه ها. ترجمه لفظیش میشه که آقا روم یه روزه ساخته نشده ها، اما معناش هم یه ضرب المثلی که داره میخواد میگه آقا شما وقتی بخواید به هدفتون برسی این یه روز اتفاق نمیفته. مثل همین کاری که الان شما دارید انجام میدید، یادگیری زبان انگلیسی، این نیست که شما یه دونه دو تا ویدیو رو ببینید و بعد زبان انگلیسی شما خوب بشه. نه، این ویدیو رو بعد ببینید، تمرین بکنید، دوباره ببینید، دوباره تمرین بکنید و وقتی که حالا چیزی که ما میگیم همینه که آقا شما 3 تا 6 ماه با ما باشید، ویدیو رو ببینید، تمرین بکنید، ما در واقع بهتون عرض میکنیم که زبان انگلیسی شما بین 50 تا 80% میتونه رشد بکنه. I decided to subscribe the magazine. خب این تصمیمی که امیدوارم شما امروز گرفته باشید که I decided to subscribe to the voice of Australia. من تصمیم گرفتم که به عنوان مشترک در واقع کانال صدای استرالیا باشم. Sheep danced with joy. Sheep داره میگه گوسفندا danced میرقصیدن با شادی. حالا این احتمالاً مال یه قصه ایه که این اتفاق افتاده توش. Leave now. همین الان ترک کن، همین الان برو. Don't take chances. ریسک نکنید. Don't take chances. ریسک نکنید. She went shopping. اون رفت خرید کنه. She went گذشته go هست دوستان عزیزم. I live in a small town. من توی شهر کوچیک زندگی میکنم. I cannot put up with her behavior. ببینید بچه ها put up میشه تحمل کردن. Put up میشه تحمل کردن. من نمیتونم رفتارش رو تحمل کنم. behavior میشه رفتار. When are you going back to Italy? When are you going back to Italy? کی دوباره برمیگردی ایتالیا؟ Perhaps it will rain tomorrow. شاید فردا بارون بباره. You are lying to me. داری به من دروغ میگی. You are lying to me. داری به من دروغ میگی. حال استمراریه. She spends her leisure time making dolls. اون اوقات فراغت خودشو به ساخت عروسک میگذرونه. She spends her leisure time یا leisure time. هر دوتاشو من دیدم اینجا تلفظ میکنن. برای leisure time بچه میشه اوقات فراغت یا leisure time. بچه هر دوتاشو میگن. توجه داشته باشید اینجا حالا بعضیا میگن leisure time، بعضی میگن leisure time. هر دوتاش هست. I was hungry and thirsty. من گشنه بودم، تشنه بودم. Where's the newspaper? Where's the newspaper? روزنامه کجاست؟ The steak is well done. The steak is well done. این استیکی که ما اومدیم درست کردیم حالت well done یعنی کاملا پخته شده. I usually go to bed before 10. من معمولا قبل از ساعت 10
میخوابم. بچه یه نکته اینجا بگم، بعضی وقتا رفقایی که زحمت کشیدن صدای استرالیا این جملات رو ترجمه کردن، این جملات رو ظاهرا جابجا گذاشتن، این معنی که اینجا دارید میبینید اشتباهه، ولی معنی درستش رو من گفتم به شما دیگه. I usually go to bed before 10. من معمولا قبل از ساعت 10 میخوابم. The rules should be revised. The rules should be revised. قوانین باید بازنگری بشه. باید که بچه یه حالت نصیحت گونه داره، شد یادتون باشه. Beware of the dog. مواظب اون سگه باش. Beware بچه هرچه یه خطری هست از کلمه beware استفاده میکنی. And don't break suddenly. یه دفعه نشکنش. Don't break suddenly. یه دفعه نشکنش. I know that I don't deserve you. من میدونم که لیاقتت رو ندارم. I know that. من میدونم که I don't deserve you. لیاقتت رو ندارم. This book is new. این کتاب جدیده. How well can you play guitar? How well. چقدر بلدی گیتار بزنی؟ چقدر خوب میتونی گیتار رو بنوازی؟ He abandoned the plan. He abandoned the plan. داره میگه اون طرح رو کنار گذاشت. abandoned میشه بچه کنار گذاشتن، رد کردن. Wherever you go, you'll be welcomed. Wherever you go, you'll be welcomed. هر جا که بری ازت استقبال میشه، بهت خوش آمد میگن. Don't you feel cold? احساس سرما نمی کنی؟ Sometimes I run out of money. ببینید بچه run out رو ما راجبش صحبت کردیم دیگه چند دقیقه قبل، درسته؟ بعضی وقتا پولم تموم میشه، وقتی یه چیزی تموم میشه از کلمه run out استفاده میکنه. Clean up the kitchen. Clean up میشه تمیز کردن. Clean the kitchen خیلی ایرانیه، خیلی فارسی. Clean up تمیز، یعنی حرفه‌ای تره اگه باید بگید. Clean up the kitchen آشپزخونه رو تمیز کن. She hasn't come yet. She hasn't come yet. هنوز نیومده. I don't need it. من به اون نیازی ندارم. I don't need it. I'm going to see a horror film. A horror movie. I'm going to see. میرم که قراره که فیلم ترسناک ببینم. The flower shop is just across the street. The flower shop is just across the street. مغازه گل فروشی درست روبروی خیابونه، اون طرف خیابونه. Knowing is one thing, teaching quite another. خب بچه‌ها این من دیگه کامل میتونم راجع به شما بگم که این جمله کاملا درسته. که شما یه چیزی رو میدونید یه حرفه، ولی که همون چیز رو بخواید آموزش بدید واقعا یه داستان دیگه است. امیدوارم آموزشی من به شما میدم لذت ببرید. خب رفقای عزیزم، تا الان 100 جمله رو تو این ویدیو در کنار هم دیگه گذروندیم. امیدوارم که تا اینجا از دیدن ویدیو لذت برده باشه. اگر اینطور بوده به افتخار خودت همین الان لایک رو بزن. خب Tom was late for dinner. Tom was late for dinner. تام برای شام دیر اومد. I'm a free man. من یه آدم آزادم، یک انسان آزاد هستم. دوستان عزیزم اینجا کلمه من معنای مرد میده، خب اما اینجوری معنا نمی کنیم. نمیگیم من یه مرد آزادم، میگیم من یه انسان آزادم. این خیلی مهمه که بهش توجه داشته باشین. It began to snow. It began to snow. بارش برف شروع شد. Began گذشته begin هست. His name is on the tip of my tongue. این یه اصطلاح دیگه، یه اسمش نوک زبونمه. دیدی؟ یه چیزی میخوای بگی؟ His name is on the tip of my tongue. tongue میشه زبون، tip میشه نوک، بقیه‌اش هم که مشخصه. Tom puts too much sugar in his tea. Tom put too much sugar in his tea. یعنی تام شکر زیادی توی چایش میریزه. تام شکر زیادی توی چایش میریزه. Why do you think goes there? Why do you think goes there? به نظر شما کی میره اونجا؟ یعنی حالا اونجا که داریم میگیم مثلا احتمالاً یه مهمونی، یه چه میدونم مثلا شاپینگی یا هر چیزی که هست. Who do you think goes there? ببخشید من گفتم why اشتباهاً. Who میشه چه کسی. Who do you think goes there? کی میره اونجا به نظر شما؟ Smoking
in the office is against our rules. Smoking in the office is against our rules. استعمال دخانیات در حالا مطب یا دفتری که ما داریم برخلاف قوانین ماست. برخلاف بچه آفیس اینجا معنای مطب نمیده ها لزوما. آفیس میتونه دفتر کار باشه یا مطب هم در واقع میتونه در واقع استفاده بشه براش. He told me when to say yes. He told me اون به من گفت گذشته told when چه زمانی to say yes که کی باید بله رو بگم. حالا احتمالاً عروسی چیزی بوده. Push the button please. Push the button please. لطفاً دکمه رو فشار بدید. It is a difficult problem. It is a difficult problem. مشکل سختیه. They are in the kitchen. They are in the kitchen. اونا تو آشپزخونه هستن. دوستان عزیزم من برای اینکه دیگه خسته کننده نشه برای ویدیو برای شما، من دیگه راجع به ساختار صحبت نمی کنم، ولی طبیعتا شما میتونید اینجا حدس بزنید که به جای کیچن خیلی موارد دیگه میتونید بذارید. درسته؟ این ساختارها رو دریابید لطفاً. I know that she is beautiful. I know that میدونم که اون زیباست، اون خانومه خیلی خوشگله. I forget your telephone number. I forget your telephone number. شماره تلفنت رو فراموش کردم. Will you please shut the door? Will you please shut the door? لطفاً ممکنه در رو ببندی. خب ببینید بچه‌ها برای خواهشی گفتن، برای درخواستی که میخوای مؤدبانه بگی will you please استفاده میشه، would you please استفاده میشه، could you please هم استفاده میشه. یعنی این سه تا استفاده میشه. منتها حالا اگر از من بپرسید تو کدوم رو بیشتر شنیدید حالا ظرف این 10 سالی که تو استرالیا هستی و کدوم رو بیشتر استفاده میکنی، من میگم could you please. درسته؟ could you please رو من هم خودم بیشتر استفاده کردم و هم بیشتر اینجا شنیدم. Stop making a fool of yourself. Stop making a fool of yourself. دست از احمق بودن خودت بردار. این بچه حالا ترجمه کلمه به کلمش بود، یعنی کاری احمقانه نکن دیگه. یعنی مثلا یا به عبارت دیگه چه کار احمقانه‌ای بوده داری انجام میدی. یه همچین حالتی رو داره ها. Stop making a fool of yourself. خودتو انگار ضایع نکنی همچین چیزی. This is the reason I disagree with you. این دلیل مخالفت من با شما همینه. حالا این this is احتمالاً قبلش یه جمله‌ای بوده دیگه هان توضیح داده بعد یهو گفته که this is the reason I disagree with you. This is the reason I disagree with you. این دلیل مخالفت من با شماست. لطفاً توجه داشته باشید که برای agree و disagree حرف اضافه with استفاده میشه. This dictionary has 12 volumes. این فرهنگ لغت 12 جلد داره. volume بچه اینجا معنی جلد میده. Which brand do you prefer? کدام برند رو شما ترجیح میدی؟ Which brand do you prefer? I bought an old car. Bought گذشته buy هست. من یه ماشین قدیمی خریدم. حالا باز من نمیخوام دیگه تکرار کنم. میدونید که به جای old car شما خیلی چیزا میتونید بذارید. They drank 2 bottles of wine. اونا 2 تا بطری شراب نوشیدن. Drank بچه ها گذشته drink هست. Drink گذشته میشه drank و سوم شخصش میشه drunk. توجه کردین؟ پس پارتیسیپلش میشه drunk. حالا اینم این داستانی که اینجا بود. We've had a lot of rain this month. We've had a lot of rain this month. در این ماه we've بچه ها در واقع مخفف we have هست. We have had. ما در این ماه بارندگی زیادی داشتیم. I'll give you a ride. I'll give you a ride. من میرسونمت. من میرسونمت. I'll مخفف I will هست. Give you a ride. خب یعنی رسوندن. بعضی وقتا مثلا میگیم would you like a ride، یعنی میخوای برسونمت، یه همچین معنایی میده. I stayed home because I had a bad cold. من خونه موندم برای اینکه بدجوری سرما خورده بودم. بچه ها stayed گذشته هست.
گذشته ساده. That's not the case. That's میشه that is not the case. اینطور نیست. این موضوع اصلا این نیست. ها؟ یه همچین چیزی میده. بعد مثلا صحبت کرده، توضیح داده، بعد که اون چیز مثلا طرف صحبت کرده، بعد بهش میگه that's not the case. اصلا موضوع این نیست. اصلا اینطوری نیست که تو داری میگی. You're right. حق با شماست. You're right. حق با شماست. He caught me by arm. He caught me by arm. caught بچه گذاشته catch هست. caught. هان این دستمو داره میگه، بازومو گرفت. حالا arm بیشتر بازو معنا میده دیگه. hand میشه دست، میشه بازوش رو انگار گرفت. I have been one wish. I have been one wish. من یکی از آرزوها بودم. حالا احتمالاً خانومه مثلا به شوهرش یا به دوستش داره تعریف میکنه که من یکی از آرزوهای همسرم بودم مثلا. I wish I had a better memory. ببینید بچه وقتی میخواید بگی که ای کاش اینطوری بود، از I wish استفاده میکنیم. I wish من میگم ای کاش I had a better memory. حافظه بهتری داشته. البته شما دوستان عزیز نیاز ندارید این رو بگید چون همتون حافظتون عالیه. Every my plan was eventually adopted. Every my plan طرحی که من داشتم was eventually adopted. در نهایت مورد تصویب قرار گرفت. eventually بچه میشه در نهایت. خب ببینید رفقای عزیزم، راجب تصویب شدن طرح اگه ازتون بپرسم فعلش چیه، از کلمه adopt باید استفاده کنید. درسته؟ از کلمه adopt ما adopted. They look happy today often fall down. They look happy today. اونا امروز خیلی خوشحال به نظر میرسن که اغلب یعنی مثلا کم میشه دیگه. fall down اغلب کمتر میشه، کمتر هست، یعنی اینطوری نیست. بریم بعدی. When did he arrive here? When did he arrive here? کی اومد رسید به اینجا؟ دید بچه گذشته ساده هست، سوالیه این. Let's play cards instead of watching television. Let's play card. Let's بچه let is هست، یعنی میگه که بیاید با هم دیگه ورق بازی کنیم به جای اینکه تلویزیون تماشا کنیم. حالا این هم خلاصه یه داستانیه. If you help me, I'll try it again. اگه تو به من کمک کنی من دوباره امتحانش میکنم. If you help me, I'll try it again. اگه کمکم کنی دوباره امتحانش میکنم. The man was ashamed of being born poor. The man was ashamed. مرده خجالت میکشید از چی؟ Of as being born poor. از اینکه فقیر به دنیا آمده خجالت میکشید، که اصلا این چیزی نیست که حالا بخوای بابتش آدم خجالت بکشه. فعل shame حرف اضافهش of of هست. توجه کنید که عزیزانم shamed به صورت قسمت سوم استفراغ استفاده شده. was shamed حالت مجهول داره. باز اینا بحثای گرامریه، تو ویدیو خاص خودش باید برید اینا رو یاد بگیرید که توی ارزان به حضور شما هم داخل متن ویدیو هست، هم بالا رو آیه اگه کلیک کنید میبینید. The royal family lives in the imperial palace. The royal family خانواده در واقع حالا سلطنتی lives زندگی میکنن in the imperial palace تو کاخ امپراتوری زندگی میکنن. I am talking with Tom. I'm talking with Tom. من دارم با تام صحبت میکنم. حالا استمراری. Your name was mentioned. Your name اسم شما was mentioned ذکر شد، یعنی انگار آقا یاد شما هم بودیم، یه همچین چیزی، یا یادت کردیم. این همچین چیزی میتونه باشه. Do you have some milk? شیر داری یه مقدار؟ Do you have some milk? یه مقدار شیر داری به من؟ شیر میخواسته بخوره طرف. We pushed ahead despite the obstacles. We pushed ahead میگه رفتیم به سمت جلو، حرکت کردیم despite علی رغم the obstacles اون موانعی که وجود داشت، که حالا فارسی خودمونش میشه با وجود موانع پیش رفتیم. Let me in اجازه بدی که من بیام تو. Let me in اجازه بده من بیام داخل.
The news made her sad. The news made her sad. این خبر باعث ناراحتی شد. Who told you that? کی بهت اینو گفته؟ Who told you that? کی بهت اینو گفته؟ I'm a doctor. من یک پزشک هستم. میتونید بگید I'm a lecturer. I'm a teacher. هر شغلی که دارید میتونید باش اینجوری جمله بسازید. All of a sudden my mother began to sing. All of a sudden بچه خیلی کلمه جذابیه. هم توی حالا بچه رفقایی که مخصوصا تافل دارن، آیلتس دارن، یا اونا که PTE دارن، یا مثلا تو رایتینگ میخوای استفاده بکنی، این کلمه خیلی این کلمه در واقع کلماتی که براشون نمره خوب میتونه به ارمغان بیاره. All of a sudden چون خیلی نیتیوه، یه همچین چیزی یهویی معنی میده. یک دفعه چه اتفاقی افتاد؟ My mother began to sing. مادرم شروع به خوندن کرد. یعنی قبلا این کارو نمی‌کرد اما یهو عوض کرد که بخونه. I have lost the key. من کلیدو گم کردم. اون کلیدو گم کردم. امیدوارم که براشون این اتفاق نیفته که خیلی اتفاق بدیه. I'll give this apple to whoever wants it. من این سیبو به هر کسی که بخواد میدمش. I'll give this apple. من این سیب رو خواهم داد به کی؟ To whoever. به هر کسی که wants it. بخوادش. And all of branch symbolizes peace. And all of branch و تمام شاخه ها symbolizes نماد peace. صلح هستند. This table is made of good oak. این میز از چوب بلوط مرغوب ساخته شده. دوستان عزیزم oak میشه بلوط ها، چوب بلوط دیگه. made of something. ببینید رفقای عزیزم، من حالا اینجا باید این رو بگم. ببین وقتی من میخوام بگم یه چیزی از یه چیزی ساخته شده، اون یه چیزی رو میگم، بعد میگم is made of از همون چیزه. مثلا میگم چی؟ مثلا میگم this phone is made of plastic. This table for example is made of مثلا glass. This wall is made of brick. این دیوار از آجر ساخته شده. میبینید رفقا، پس یه چیزی is made of مواد اولیه که ازش ساخته شده. اینجوری میذارید، قشنگ استفاده میکنید. پس من وقتی راجع به ساختارها دارم صحبت میکنم، منظورم دقیقاً همینه که میبینید. Who are they؟ اونا کیان؟ Who are they؟ اونا کیان؟ I felt a touch of pain in my head. I felt a touch of pain in my head. یه احساس درد توی سرم دارم. I have to go to the bank. من باید برم بانک. I have to بچه have to میشه باید برم بانک. It's a little cold today. It's a little cold today. هوا امروز یه کمی سرده، یه کمی خنکه. Fish live in the sea. ماهی ها تو دریا زندگی میکنن. Halley's comet will come back in 2061. ستاره دنباله هالی خب در سال 2061 دوباره برمیگرده. I was ill yesterday. من دیروز مریض بودم. I forgot to pay my rent this month. ببینید دوستان عزیزم، من بعضی جملاتی که ساده است رو دیگه خیلی سریع ازش عبور میکنم دیگه. I was ill yesterday به نظرم جمله ساده‌ایه، برای همین یه مقدار سریع ازش عبور کردم. I forgot to pay my rent this month. من فراموش کردم که کرایه این ماه هم رو بپردازم. یعنی اصلا نگران نباش، صافخونه‌ت یادآوری میکنه خیلی زود. I forgot گذشته forget هست. pay پرداخت کردن، rent میشه کرایه. My legs still hurt. پاهام هنوز درد میکنه. My legs still hurt. I'm aware that you failed. میدونم که شکست خوردی. I'm aware that you failed. میدونم شکست خوردی. It's worth a try. ارزش امتحان کردن رو داره. It is worth. ارزشش رو دارد. A try که امتحان کنی. There was nobody there. هیچ کی اونجا نبود. And there is nothing like a walk. هیچ چیزی مثل پیاده روی نیست. There is nothing like a walk. هیچ چیزی مثل پیاده روی نیست. Do not eat too much
cake زیاد کیک نخور. do not eat too much cake کیک زیاد نخور. حالا دوباره حرفمون تکراری میشه، به جای کیک هر چی دیگه که دلت میخواد میتونی بذاری. do not eat too much sugar do not eat too much candy هر چی. do not eat too much fast food. I bought a cat at that shop از اون مغازه گربه خریدم. ببینید رفقا I bought an old car تو همین ویدیو داشتیم چند دقیقه قبل، درسته؟ یه ماشین قدیمی خریدم الان اینجا شد کت. میبینید عزیزانم چجوری میتونی ساختار بسازی. بعد مثلا اینجا اومده یه مکانم اضافه کرده، برای اینکه تو مکان شما استفاده کنی at میاری at that shop در از اون مغازه. at the restaurant I bought a cup of tea a cup of a coffee at that coffee shop. میبینی؟ What's wrong with me مشکل من چیه؟ What's wrong چی یه بلایی سر من اومده. What's wrong with me چه بلایی سرم اومده؟ چمه؟ Forget your sorrows غمهات رو فراموش کن. Forget your sorrows غمهاتو فراموش کن. I got her a doll براش یه عروسک گرفتم. I got her a doll براش عروسک گرفتم. You shouldn't have paid the bill. You shouldn't have paid the bill. شما نباید، بهتر بود که قرض رو پرداخت نمی کردی. عزیزانم should یا shouldn't به اضافه have به اضافه قسمت سوم فعل کاری هستی که شما باید انجام میدادی اما انجام ندادی، یا کاری هستش که نباید انجام میدادی اما انجام دادی. حالا اینجا چی داره میگه؟ You shouldn't have paid the bill. میگه تو میگه قرض رو پرداخت کرده، خب تموم شده رفتی پی کارش. حالا این به چی میگه؟ میگه آقا تو اصلا نباید قرض رو پرداخت میکردی. توجه میکنی؟ یا مثلا میتونی you should have paid the bill یعنی باید قرض رو پرداخت میکردی، پرداخت پس هنوز نکرده. پس should قسمت سوم should have قسمت سوم همین معنایی که میبینید میده. That tie suits you very well. اون کراوات خیلی بهت میاد. حالا چون بحثمون آموزشی میگم، امیدوارم که یعنی کسایی که واقعا تو اینجای ویدیو با من آموزش میدونم که دیگه به یادگیری اهمیت میدن، چون الان روی جمله 168 هستیم، برای همین نگرانی ندارم این موضوع. ببینید میگه that tie، حالا بجاش بذار that t-shirt that coat that hat suits you very well. خیلی بهت میاد. خیلی به هم دیگه میتونیم بگیم دیگه این جملات رو. He is a mere child. اون یه بچه محضه، یعنی رفتارش خیلی بچگان است. Do you go shopping every day؟ هر روز میری خرید. Do you go shopping every day؟ Did they live here؟ اونا اینجا زندگی میکردند. I repeated the word several times for her. I repeated the word several times for her. این کلمه رو چند بار براش تکرار کردم، مثل من که برای شما چند بار تکرار میکنم. He doesn't always come late. اون همیشه دیر نمیاد، یعنی بعضی وقت دیر میاد. He doesn't always come late. I have no idea why she got so angry. نمیدونم چرا انقدر یهویی عصبانی شد. I have no idea why she got so angry. Speaking foreign languages is not easy. صحبت کردن به زبانهای خارجی آسون نیست. البته speaking of English language is pretty easy for you guys if you watch all the videos that we have on the Voice of Australia and if you practice every single day for the next 180 days or for the next 6 months. پس speaking foreign صحبت کردن انگلیسی برای شما دوستان عزیز خیلی راحت خواهد بود اگر کانال صدای استرالیا رو دنبال کنید، ویدیو رو ببینید و هر روز تمرین کنید. Please give me a cup of milk. لطفاً یه لیوان شیر به من بده. تکرار نمی‌کنم، به جای میلک میتونی تی، کافی، هر نوشیدنی دیگه‌ای بذاری. She pulled my shirt. پیراهنم رو کشید. She pulled my shirt. پیراهنم رو کشید. The museum is closed now. موزه اکنون بسته است. The museum is closed now. You must always do what is right. تو همیشه باید اون کاری که درست هست رو انجام بدی.
I was too surprised to speak. من خیلی تعجب کردم و برای همین نتونستم صحبت کنم. یعنی از روی تعجب زیادی که داشتم مثلا صحبت نتونستم بکنم. Are you ready to eat? حاضری بریم غذا بخوریم؟ آماده خوردن هستی؟ He has another son. He has another son. اون یه پسر دیگه داشت. خب عزیزان این جمله که اینجا گذاشته شده، معنی که اینجا گذاشته با عرض معذرت درست نیست. He has another son. اون یه پسر دیگه داشت. We have had a little snow this year. امسال بارش برف کمی داشتیم. We have had little snow this year. He made me a suit. He made me a suit. اون برای من سوت بچه ها میشه کت و شلوار. منتها اینجا نوشتیم برای من چای درست کرد. حالا به جای سوت احتمالاً باید تی گذاشته میشه تو این جمله. He made me a tea. اون برای من چای درست کرد. ولی خب الان اینجا دو تا جمله یاد گرفت دیگه. درسته he made me a suit. اون برای من یک کت و شلوار درست کرد. He made me a بعدش هر چیزی که دلتون میخواد. Every time I see him he is smiling. هر بار که میبینمش اون آقاه مثلا همسرش هر کی که هست داره لبخند میزنه. Every time I see him he is smiling. Who is the greatest poet in England? بزرگترین شاعر انگلیس که Who is the greatest poet in Iran? به نظر شما دوستان عزیزم داخل کامنت ها میتونید برای من بنویسید که آقا I think the greatest poet in Iran is for example مثلا میتونید بگید حافظ یا فردوسی یا هر کس دیگه که بهش علاقه دارید. Will you sell your car to me? ماشین تو به من میفروشی؟ Will you sell your car to me? ماشین تو به من میفروشی؟ I can't lend you this book. من نمیتونم این کتاب رو به تو قرض بدم. There is an apple on the desk. یک سیب روی میز است. ببینید عزیزان وقتی میخوام بگیم روی میز یا روی مثلا فرض کنید میز ناهارخوری از کلمه از حرف اضافه on استفاده میشه. There is an apple on the desk. Did you watch the soccer game on the television? بازی فوتبال رو از تلویزیون تماشا کردی؟ Did you watch the soccer game on television? A glass of water please. یه لیوان آب لطفاً. A glass of water please. یه لیوان آب لطفاً. As we went to the park to play. As we went to the park to the play. برای بازی به پارک رفتیم. It is sunny today. امروز هوا آفتابیه. It is sunny today. The air conditioner doesn't work. The air conditioner doesn't work. کولر کار نمیکنه. حتی بچه ایر کاندیشنر من برگردم یه لحظه روی این اسلاید نکته رو بگم خوبه. ببین بچه ایر کاندیشنر ممکنه که کولر باشه، ممکنه که هوا در واقع به قول معروف هوای گرم بشه، هم سرد هم گرم دیگه. تو ایران معمولا بهش میگیم اسپلیت ها، اون تا اینجا خارج از یعنی انگلیسیش همون ایر کاندیشنر میشه. The meeting took place yesterday. دیروز جلسه برگزار شد. جلسه دیروز برگزار شد. Long skirts are in fashion. Long skirts are in fashion. دامنه بلند مد شده. There was an earthquake this morning. There was an earthquake this morning. امروز صبح یه زلزله اتفاق افتاد. We were surprised to hear the news. We were surprised to hear the news. ما از شنیدن این خبر تعجب کردیم. The kids are asleep. The kids are asleep. بچه ها خوابند. I do love you. من تو رو دوست دارم. ببینید رفقا ما یه موقع میگیم I love you. خب من دوست دارم. یه موقع میخوایم یه تأکید خیلی زیادی روش داشته باشیم و بگیم خیلی واقعا مثلا دوست دارم. میگیم I do love you. من یعنی واقعا به معنی واقعی که ته دل تو رو دوست دارم. خب دوستان عزیزم 200 جمله تا اینجا با هم دیگه اومدیم جلو و امیدوارم که از دیدن این ویدیو تا اینجا لذت برده باشید. مطمئنم اگه تا اینجا ویدیو اومدی هم لایک کردی هم جزو اون دسته‌ای هستی که سابسکرایب کردن، چون در واقع میخوای که روی زبان سرمایه گذاری کنی و میخوام بهت بگم که حتما اگه با همین قدرتی که تا اینجا پیش اومدی جلو بدی تو موفق خواهی شد. بریم بچه‌ها با هم دیگه
سطح بعدی رو داشته باشیم. There is no toilet paper. There is no toilet paper. دستمال توالت نبود، نیست. I will keep the fish alive. I will keep the fish alive. من ماهی رو زنده نگه میدارم. We all wish for happiness. We all wish for happiness. ما همه آرزوی خوشبختی داریم. Do you enjoy yourself yesterday? یک غلط تایپی بچه ما اینجا داریم. چرا غلط تایپی داریم؟ yesterday وقتی اومده استفاده شده، یعنی من دارم راجع به دیروز، راجع به گذشته صحبت میکنم. وقتی گذشته هست فعل ما نمیتونه دو باشه. چی باید بزنیم؟ باید بگیم did. باید بگیم did you enjoy yourself yesterday؟ آیا دیروز لذت بردی، کیف کردی یا نه؟ دید پس باید باشه. بچه اینجا یه غلط تایپی داریم. He stopped talking. حرفش رو قطع کرد، یعنی دیگه صحبت نکرد. He only had $100. اون فقط $100 داشت. I'm very happy now. الان خیلی خوشحالم. من الان واقعا خیلی خوشحالم که این فرصت دارم با شما گپ بزنیم، با هم انگلیسی تمرین کنیم. Winter is approaching. زمستان نزدیک، یعنی زمستان در حال آمدنه. Respect yourself. به خودت احترام بگذار. We must begin before 5. ما باید قبل از ساعت 5 شروع کنیم. That car is hers. اون ماشین مال اون خانوم است. Hers میشه در واقع مال یک خانومی دیگه. Of course many senior citizens are happy with retirement. Of course یعنی البته. Many senior citizens. ببینید بچه ها، senior citizens به کسی که حالا سالمند هستند گفته میشه. حالا یه توجه شما رو بذار جمله معنی کنم، بعد می‌خواستم یه نکته خیلی فرهنگی جذاب بهتون میگم. Senior citizens are happy with retirement. از بازنشسته خودشون خیلی راضی‌اند. ببین رفقا، نمیاد بگه که البته مثلا آدمای پیر از کلمه پیر نمیاد استفاده کنه، میگه سینیور. بچه معمولا به کی میگن؟ به کسی که مثلا توی یه شغلی تجربهش بالاتر رفته، افزایش پیدا کرده، میگن سینیور سیتیزنز. در واقع میشه حالا کسایی که حالا خیلی وقت سیتیزن ما. میبینی یعنی یک حالا حالت خیلی مثبت، یعنی به جای اینکه میگن پیرمرد پیر زنا میگن اونایی که خیلی وقت سیتیزن ما، خیلی وقت شهروند ما. یه همچین حالتی داره. I will do anything for you. برات هر کاری میکنم. I want you to read this book. من میخوام که این کتاب رو بخونی. I want you to read this book. میخوام این کتاب رو بخونی. The boss made them work day and night. The boss made them work. اون رئیس اونا رو مجبور میکرد که شب و روز کار کنن. We learned by trial and error. ما با آزمون و خطا یاد گرفتیم. Trial and error بچه میشه آزمون و خطا. He bought a lot of flour and oil. اون یه مقدار خیلی زیادی آرد و روغن خرید. Bought گذشته buy هست. The moon is behind the clouds. ماه پشت ابرهاست. ببین رفقا عزیزم، یه نکته حالا اینجا بد نیست بگم. ببین مون یا سان یا این حالا مثل ماه و خورشید چیزی که یه دونه ازش داریم و هر موقع ما میخوایم استفاده کنیم داخل یه جمله‌ای، حتما کلمه the بعد قبلش استفاده میشه. The sun, the moon, the earth. توجه داشته باشید به این موضوع. How did the exam go? امتحان چطور بود؟ خوب بود؟ How many floors does this building have? How many floors does this building have? این ساختمان چند طبقه دارد؟ May I sit here? میشه اینجا بشینم؟ Where is the bus terminal? پایانه اتوبوس کجاست؟ She plays tennis in the morning. اون صبحها تنیس بازی میکنه. We'll do our best. ما تمام تلاش خودمونو میکنیم دوستان عزیزم. ما هم تو تیم
صدای استرالیا تمام تلاش خود میکنیم که شما از دیدن این ویدیوها لذت ببرید و یاد بگیرید. The washing machine is a wonderful invention. داره میگه که ماشین لباسشویی اختراع فوق‌العاده‌ایه. He doesn't live in my neighborhood. He doesn't live in my neighborhood. اون تو محله من زندگی نمیکنه. I'm sure it was just a terrible accident. من مطمئنم که این فقط یه تصادف وحشتناک بود. May I try this on? میشه اینو امتحان کنم؟ یعنی بچه لباسه ها. من رفتی توی مغازه میخوای میگه من میخوام این کت و این پیرن و این شلوار امتحان کنم. اینجوری میگی May I try this on? May I try this on? Australia is smaller than South America. استرالیا از آمریکای جنوبی کوچکتره. حتی از خود کشورشه. واقعا کشور بزرگیه. به عنوان مثلا شهر ملبورن، حالا اینا میگم خستگیتون در بره دیگه، شهر ملبورن فکر میکنم 14 برابر تهران مساحتش. He opened the cage and set the birds free. اون در قفس رو باز کرد و پرنده ها رو آزاد کرد. Set the birds free. It's just your imagination. این فقط تصور توه. It's just your imagination. فقط تخیلات توه. Who's that girl? اون دختره کیه؟ Who's that girl? احتمالاً جمع پسرها داشته این صحبت می شده دیگه. I have a lot of things to do. من یه عالمه کار دارم که انجام بدم. I have a lot of things to do. من یه عالمه کار دارم که انجام بدم. This isn't fair. این عادلانه نیست. This isn't fair. There was nothing in the box. هیچی توی جعبه نبود. There was nothing in the box. Sweet dreams یعنی خوابای خوب ببینی. شب که بچه‌ها رو مثلا میخوابونی، مثلا به بچه‌ها مامانم ما اینجا چی میگیم sweet dreams، خوابای خوب ببینی، خوابای شیرین ببینی. Show me your passport. پاسپورتت رو به من نشون بده. شاید اگه قرار شد یه زمانی در واقع سفر کنید حالا به استرالیا، یه کشور خارجی، یکی از چیزایی که حتما به شما میگن همین، میگم show me your passport. پاسپورت رو من نشون بده. I received an invitation. من یک دعوتنامه دریافت کردم. Received گذشته ساده. He washes the car every week. اون هر هفته ماشینشو میشوره. این هم بچه‌ها حال ساده است که این شما دارید میبینید. I took a picture of my family. من از خانواده‌ام یه عکس گرفتم. Take a picture بچه‌ها میشه عکس گرفتن. I remember returning the book to the library. من یادم میاد که کتاب رو به کتابخونه برگردوندم. We need to study more. ما نیاز داریم که بیشتر مطالعه کنی. We need to study more. I'm sure that she will come back soon. من مطمئنم که اون به زودی برمیگرده. I'm sure that she will come back soon. I'd rather stay at home. بچه I'd مخفف I would هست اینجا. میگه من ترجیح میدم که تو خونه بمون. I must be true to myself. من باید به خودم صادق باشم. Both of my parents are not strict with me. پدر و مادرم، هر دوتا پدر و مادرام یعنی نسبت به من سختگیر نیستن. Are not strict یعنی سختگیر نبودن. The museum is open from Monday to Friday. موزه از دوشنبه تا جمعه بازه. رفقای عزیزم اینجا میدونید دیگه روزهای هفته شنبه ها یک شنبه ها تعطیله، دوشنبه تا جمعه روز هفته در واقع بازه. I play tennis every day. من هر روز تنیس بازی میکنم. Is there anything that I can do for you? کاری هست که من بتونم برات انجام بدم. Is there anything that I can do for you? کاری هست که من برات بتونم انجام بدم. That room is not very large. اون اتاق خیلی بزرگ نیست. That room is not very large. I was not conscious of his presence. I was not conscious of his presence. من حواسم نبود که در واقع اونجا وایساده. مثلا ندیدمش، یعنی متوجه نشدم که اونجا وایساده، اونجا حضور داره. He does not get up early. اون صبح زود از خواب بیدار نمیشه.
The thunder became louder. Thunder میشه رعد و برق، طوفان. Became louder یعنی صدای رعد و برق بیشتر شد. Let's sing a song. بیا با هم یه شعر بخونیم، یه آهنگ بخونیم. I bought this book the other day. من این کتاب رو روز گذشته خریدم. دیروز خریدم، حالا یه روز دیگه خریدمش. This is the boy whose name is Tom Fisher. این همون پسر است که اسمش تام فیشره. This is the boy whose name is Tom Fisher. Will it rain this afternoon? امروز بعد از ظهر بارون میاد. They don't know my name. اونا اسمم رو نمیدونن. Your work has greatly improved. کارت خیلی پیشرفت کردی. خیلی بهتر شده کیفیتش کاری که انجام بدی. I'm waiting for him. من منتظرش هستم. منتظر اون آقا دیگه. him میشه آقا، برای شخص مذکر ما استفاده میکنیم. You can use my bicycle. میتونی از دوچرخه من استفاده بکنی. I have a wooden comb. من یه شونه چوبی دارم. He can swim very fast. اون میتونه خیلی سریع شنا کنه. By the way, do you play violin? راستی ویولون هم میزنی؟ ببین بچه، مثلا با یه نفر که داری صحبت میکنی، خب توی موضوع خاصی یا هر چیزی، یه موضوع رو که میخوای یه لحظه عوض کنی، یا مثلا راجع به یه چیز اطلاعات اضافه میخوای بگیری، از کلمه by the way استفاده میکنی. راستی، by the way میگه به هر حال راستی. به ویولون هم میزنی یا نه؟ You must be kidding. حتما داری شوخی میکنی. You must be kidding me. داری با من شوخی میکنی، یعنی یه چیزی تو این مایه ها دیگه. یه کاری کردی، یه حرفی زده، تعجب کرده، بعد میگه داری با من شوخی میکنی دیگه، جدی که نیستی. He's lived there all his life. اون تمام زندگیشو اونجا، تمام عمرشو اونجا زندگی کرده. Everyone burst into laughter. Everyone burst into laughter. همه از خنده منفجر شدن. خیلی اصطلاح جذابی بچه‌ها. burst منفجر شدن، یعنی از خنده ترکیدن. He doesn't know a lot about Japan. اون خیلی در مورد ژاپن اطلاعاتی نداره. I often go to the movies. من اغلب به سینما میرم. Don't be too hard on yourself. خیلی به خودت سخت نگیر. دوستان عزیزم، شما هم خیلی به خودتون سخت نگیرید. هر چقدر که میتونید از این کلمات رو گوش کنید. اگه میبینی خسته شدی، بقیه‌شو بیا فردا گوش کن. Think it will be sunny. فکر کنید که هوا آفتابی خواهد بود. مثلا بچه اینجوری میتونید باشید که I think، من فکر میکنم it will be sunny. من فکر میکنم که هوا آفتابی باشه. It's dangerous to play around the fire. خیلی خطرناکه. It is dangerous. این خطرناکه که دور بر آتش بازی کنی. We went to the movies last night. دیشب رفتیم سینما. This puzzle has 500 pieces. این پازل 500 تا قطعه داره. She has hundreds of books. اون صدها کتاب داره. Why do I have to do that? چرا من باید این کار رو بکنم؟ Why do I have to do that? چرا من باید این کار رو بکنم؟ Let's do it another time. بذار یه بار دیگه هم این کار رو انجام بدیم. Let's do it another time. بیا این کار رو یه زمان دیگه امتحان کنیم. یه زمان دیگه انجامش بدیم. Here is your bag. Here is your bag. بفرمایید اینم کیفتون. یه همین خودمونیش همین میشه که خدمتتون گفتم. He is terrible at math. اون ریاضیاتش افتضاحه. He is terrible at math. The ground is covered with snow. زمین از برف پوشیده شد. The ground is covered with snow. Can you get it repaired? میتونی تعمیرش کنی؟ Please step back. لطفاً برو عقب. Please step back. He came from Tokyo yesterday. اون دیروز از توکیو اومد یا رسید. He came from Tokyo. اون دیروز از توکیو برگشت. There isn't any milk in the glass. هیچ شیری تو لیوان باقی نمونده نیست.
Our teacher looks very young. مثل your teacher he looks very young. معلم شما خیلی جوان به نظر میرسه. Any book will do. هر کتابی رو در واقع این کار رو انجام میده. یعنی مثلا فرض کن مثلا در اضافه کرده دانش دارم صحبت میکنم. یه any book will do. هر کتاب این کار رو انجام میده. He is always studying. اون همیشه در حال مطالعه kardane. Can you ride a bicycle? میتونی دوچرخه سوار شی، دوچرخه رو برونی. I have no friend to talk to about my problems. ببین یه آی بچه اینجا جا افتاده اولش. این هم جز غلطه املایی تایپی ما هست. I have no friend. من هیچ دوستی ندارم to talk to که باهاش صحبت کنم در مورد مشکلاتم. من هیچ دوستی ندارم در مورد مشکلات باهاش بتونم صحبت کنم. Tom has grown in strength. تام قدرتش افزایش پیدا کرده. ground. چرا به این شکل نوشته شده این فعل؟ چرا این اصطلاح بهش میگیم past participle بهش میگیم؟ تو گرامر توضیح دادیم چرا به این شکل هست عزیزان. Can you go with us? میتونی با ما بیای؟ I heard my name called. من شنیدم که اسمم صدا زده شد. I heard my name called. You don't have to work today. امروز مجبور نیستی کار کنی. You don't have to work today. امروز مجبور نیستی کار کنی. You should take care of your sick mother. تو باید از مادر بیمارت مراقبت کنی. You should take care of your sick mother. بعد از مادر بیمارت مراقبت کنی. Father set the alarm for 6 o'clock. بابام ساعت واسه 6 کوک کرد. بابام ساعت واسه 6 کوک کرد. Oranges are sweeter than lemons. Oranges are sweeter than lemons. پرتقال از لیمو شیرین تره. He will come back sooner or later. دیر یا زود برمیگرده. اون دیر یا زود برمیگرده. Can you help me wash these dishes? میشه بهم کمک کنی که این ظرفا رو بشورم؟ Does anyone here speak Japanese? کسی اینجا ژاپنی صحبت میکنه؟ I spent the weekend with my friends. من آخر هفته رو با دوستام گذروندم. من آخر هفته رو I spent the weekend with my friend. من آخر هفته رو با دوستام گذروندم. دوستان عزیزم بهتون تبریک میگم برای اینکه تا اینجا 300 جمله رو با همدیگه بررسی کردیم و مطمئنم شما که الان رسیدی به این مرحله از ویدیو هم سابسکرایب کردی و هم ویدیو رو لایک کردی و به خاطر همین موضوع من واقعا به افتخار میکنم. I spent the weekend with my friends. من آخر هفته رو با دوستام سپری کردم. May I use this? میتونم از این استفاده کنم؟ حالا ببینید رفقا اینجا به جای this هر چیز دیگه که دلت میخواد میتونی بذاری. Can you answer this riddle? میشه این معما رو جوابش رو بدی به من؟ He warned me of the danger. اون در مورد خطر به من هشدار داد. My room is upstairs on the left. اتاق من طبقه بالا سمت چپه. Did you play tennis yesterday? دیروز تنیس بازی کردی؟ I've been here since Saturday. از شنبه من اینجام. I have been. بچه ها هست. ببینید لطفا ویدیو گرامر رو. But I couldn't succeed. اما نتوانستم موفق بشوم. She goes to the supermarket every 3 days. اون هر 3 روز یک بار به سوپرمارکت میره. Today's meeting has been cancelled. جلسه امروز لغو شد. He is very busy now. الان سرش خیلی شلوغه. The storm destroyed the whole town. اون طوفان تمام شهر رو نابود کرد. Don't talk nonsense. حرف بیهوده نزن. خودمونیش اینه که چرت و پرت نگو. I'm a baker. من یک نانوا هستم. He placed the book on the shelf. اون کتاب رو روی اون طبقه یا تاقچه یا هر جایی که بود حالا قرار داد. دوستان عزیز دوره این جمله که اینجا هست متاسفانه برای احتمال یه متن دیگه بودی که به اشتباه اینجا کپی شده. من همینجا ازتون نسخه‌ای میکنم. Where is the toothpaste? خمیر دندون کجاست؟
Who do you think you are? فکر می‌کنی کی هستی؟ Who do you think you are? Fire burns. آتش می‌سوزاند. آتش می‌سوزاند. Who do you think will come first? فکر می‌کنی کی اول برسه؟ کی اول میشه؟ He did not get up early. اون زود از خواب بیدار نشد. I was tired. من خسته بودم. He turned the key. اون کلید رو چرخوند. Unlock the door. در رو باز کن. She had a basket full of apples. اون یک سبد پر از سیب داشت. My friend said he had bought a new watch. دوستم گفت که یک ساعت نو خریده است. This noise is annoying. این سر و صدا آزاردهنده است. Never let me go. هرگز منو رها نکن. We are classmates. ما همکلاسی هستیم. ببینید دوستان عزیزم، حالا به جای classmate شما میتونید group mate بذارید. وقتی توی جمعی خلاصه داری کار میکنی، به جای اون حالا مثلا هر چیزی به اضافه mates یه همی کنارش میاد. مثلا classmate میشه همکلاسی، group mates میشه همگروهی، neighborhood mate میشه هم محلی. میدونی اینجوری همچه club mates میشه هم کلابی. حالا یه همچین چیزی معنا میده. They all have come in. همه اومدن، رسیدن. Tom met Mary on his way to school. Tom met گذشته است. Tom مری رو راه مدرسه دیدش. خلاصه منتظرش بود اونجا که ببینتش دیگه احتمالاً. It's time you faced reality. وقت اونه که با واقعیت روبرو شوید. I would act differently in your place. من اگه جای تو بودم یه کار دیگه میکردم. من یه طور دیگه عمل میکردم. I want to go home. من میخوام برم خونه. You have been busy. سرت خیلی شلوغ بود این چند وقته. خیلی سرت خیلی حالا چند وقته نداره، ولی همچین معنای داخل خودش داره. You have been busy. خیلی سرت شلوغ بوده. I met Tom in front of the store. I met Tom in front of the store. جلوی فروشگاه تام رو دیدم. The police arrested him for theft. پلیس اون رو به اتهام سرقت دستگیر کرد. I serves you right. It serves you right. در خدمت شماست. My father grew old. پدرم پیر شد. بچه grow گذشته grow هست. New York is worth visiting. نیویورک ارزش دیدن رو داره. I made up for last time. برای آخرین بار جبران کردم. Can I turn off the TV? میتونم تلویزیون رو خاموش کنم؟ I lend you some books of my brothers. من چند تا از کتابای برادرامو به تو امانت میدم، قرض میدم. Take a breath and hold. یه نفس بکش و نگه دار. English is spoken in Australia. دقیقاً درسته، در استرالیا به انگلیسی صحبت میکنن. English is spoken in Australia. Here you are. بفرمایید. Here you are. بفرمایید. She is living abroad. اون خارج از کشور زندگی میکنه. She is living abroad. اون خارج از کشور زندگی میکنه. Is your uncle still abroad? عموت هنوز خارج از کشوره. Is your uncle still abroad? عموت هنوز خارج از کشوره. I hope to go to Canada next year. امیدوارم که سال دیگه برن کانادا. I would like to know her name. دوست دارم اسمشو بدونم. دوست دارم اسم اون خانومه رو یا اون دختره رو بدونم. He is unable to buy a car. He is unable to buy a car. اون نمیتونه یه دونه ماشین بخره. He filled the bucket with water. He filled the bucket with water. اون سطل رو پر از آب کرد.
I was eating dinner then. اون موقع داشتم شام میخوردم. Are you still having difficulty with physics? آیا هنوز با فیزیک مشکل داری؟ یعنی درس فیزیکت خوب نیست؟ How many days are there in a week? در هفته چند روز وجود داره؟ فکر کنم جوابش خیلی ساده است دیگه. How many days are there in a week? I've never woken up this early. من هرگز قبلا انقدر زود از خواب بیدار نشده بودم. Never speak ill of others. هرگز پشت سر دیگران بد صحبت نکنید، که اگه میشد این جمله انجام بشه فکر کنم نصف مشکلات دنیا حل میشد. Who did you give it to? به کی اینو تحویل دادی؟ Who did you give it to? به کی تحویلش دادی؟ My sister is a famous singer. My sister is a famous singer. برای خواهر من یه خواننده مشهوره. Is there a flight in the afternoon? بعد از ظهر پروازی هست؟ مثلا اومده حالا یا پروازش جا مونده یا دنبال اینه که ببینه بعد از ظهر پرواز هست یا نه. این سوال اونجا میپرسه. Where have you been? کجا بودی؟ I wish I were a millionaire. I wish I were a millionaire. کاش میلیونر بودم. I want to buy a new camera. میخوام یه دوربین جدید بخرم. I come from England. من از انگلیس میام. All the meat was bad. همه گوشت خیلی بد بود. Someone stole my wallet. یه نفر کیف پول منو دزدیده. خدا نکنه سر کسی بیاد. He is economically independent of his parents. اون به لحاظ اقتصادی از پدر و مادرش مستقل. economically میشه از نظر اقتصادی. independent میشه مستقل. I agree with you. من باهات موافقم. We obeyed the rules. ما قوانین رو رعایت کردیم. از قوانین اطاعت کرد. He was standing at the gate. اون دم دروازه وایستاده بود. I know how you feel. میدونم چه حسی داری. I think you should see a doctor. من فکر میکنم که باید به یه دکتر مراجعه کنی. Tom is the captain of this baseball team. Tom کاپیتان این تیم بسکتباله. She made a trip to Europe last month. اون ماه گذشته به اروپا سفر کرد. خب دوستان عزیزم، اینجا اروپا میتونه عوض بشه، last month هم میتونه عوض بشه، made هم میتونه تغییر کنه. یعنی هم زمان هم مکان شما به راحتی میتونید اینجا تغییر بدید. He has visited Europe several times. اون بارها به اروپا سفر کرده است. Are your hands clean? Are your hands clean? آیا دستان شما تمیزه؟ Can you do bookkeeping? میتونی حسابداری انجام بدی؟ بچه حتی bookkeeping با حسابداری یه مقدار متفاوته ها. حسابدار میشه accountant. bookkeeping یه لول پایین تره. منتها معادل فارسیش همون میشه حساب. کسی که حساب کتاب رو بچه تو دفتر وارد میکنه بهش میگن bookkeeper. bookkeeping میگن کسی که حساب کتاب رو نگه میداره. منتها حسابداری یه کار بالا خیلی با کلاستر یه مقدار از bookkeeping. Put out your cigarette. Smoking is not permitted here. سیگارتو خاموش کن. سیگار کشیدن اینجا مجاز نیست. She has a few friends. اون چند تا دوست داره. Give me a glass of water. یه لیوان آب به من بده. 200 people died of cholera last year. سال گذشته 200 نفر در اثر وبا جان خودشون از دست دادن. Where did you spend your holidays? تعطیلات خودتونو کجا گذروندید؟ میتونید داخل کامنت ها برای من بنویسید. I spent my holiday at تهران. I spent آخرش تی میاد. Look out for bees. مراقب زنبورا باش. He is still too young for the job. He is still too young for the job. اون هنوز برای این کار خیلی جوونه. No matter what he says, don't trust him. No matter what he says, don't trust him. مهم نیست که چی میگه، بهش اعتماد نکن. She took the book back to the library. اون کتابو
به کتابخونه برگردوند. I am at home. من در خانه هستم. This road goes to park. این جاده به سمت پارک میره. This road goes to the park. این جاده به سمت پارک میره. My father is as busy as ever. پدرم مثل همیشه سرش شلوغه. As busy as ever. مثل همیشه. We are the same age. ما همسن هستیم. Faith can move mountains. ایمان میتونه کوه ها رو جابجا بکنه. I am eating an apple. من دارم سیب میخورم. Cows give us milk. گاوها به ما شیر میدن. I couldn't eat fish when I was a child. من ماهی نمیتونستم بخورم وقتی که بچه بودم. What's your favorite sport? ورزش مورد علاقه شما چیه؟ I have no money today. امروز پول ندارم. He wants to participate in the contest. He wants to participate in the contest. اون میخواد تو مسابقه شرکت کنه. She likes to listen to music. اون عاشق گوش دادن به موزیکه. Everyone likes her. همه اونو دوستش دارن. It's very cold here in February. اینجا تو ماه فوریه خیلی سرده. Do I have to study? من مجبور باید درس بخونی، مطالعه کنی و بریم واسه ساعت‌های آخر. She avoids me. اون از من دوری میکنه. احتمالاً آقا یه کار اشتباهی عجب داده که خانم ازش دوری میکنه. I fell asleep. من خوابم برد. Accidents will happen. تصادف، حوادث اتفاق میفته. پیش میاد. My sunburn hurts. آفتاب سوختگیم میسوزه، درد میکنه، اذیتم میکنه. She bought the dictionary too. اونم فرهنگ لغت رو خرید. Please help yourself to some more cake. لطفاً از خودتون با کیک پذیرایی کنید. یعنی بیشتر کیک بخور. I think I understand. من فکر کنم که فهمیدم. Please drop me off at the station. لطفاً منو تو ایستگاه پیاده کن. She attempted to kill herself. اون تلاش کرد که خودشو بکشه. امیدوارم که برای هیچ کس واقعا این اتفاق تو دنیا نیاده، پیش نیاد. She attempted. تلاش کرد. Is she at home? اون خونه است. اون خانم خونه است. I walked to school every day. من هر روز پیاده میرم مدرسه. من هر روز پیاده میرفتم مدرسه. در واقع گذشته باید بگیم دیگه. This is a beautiful flower. این یه گل زیباست. He is still standing. اون هنوز سر پاست. What I mean is this my hobby is collecting insects. منظورم اینه که سرگرمی من جمع‌آوری حشراته. Nothing is more important than time. هیچ چیزی مهمتر از زمان نیست. Let's eat out tonight. امشب بیرون غذا بخوریم. She gave me several books. اون چندین کتاب به من داد. He went to London in 1970. اون سال 1970 به لندن رفت. What flower do you like best? کدوم گل رو از همه بیشتر دوست داری؟ I go to barbers once a month. من ماهی یک بار میرم سلمونی، آرایشگاه. You can have this watch for nothing. این ساعت رو میتونی بدون هیچ هزینه‌ای داشته باشی. I offered to help her with her homework. من به اون پیشنهاد دادم که تکالیفشو انجام بده. Hold the box with both hands. جعبه رو با دوتا دستت نگه دار. Write your name and address, please. لطفاً اسم و آدرست رو بنویس. I'm sorry but I don't understand English. من متاسفم اما من انگلیسی نمیفهمم. خیلی جالبه که میگی من انگلیسی نمیفهمم اما این جمله رو به زبان انگلیسی میگه. خودش یه جورای جوکه دیگه، نه؟
I'm not good at classifying things. من تو طبقه بندی اشیا خوب نیستم. جابجا کردن اشیا خوب نیستم. I couldn't sleep. خوابم نمی برد. He comes here twice a week. اون هفته 2 بار میاد اینجا. He said we must keep the secret. اون گفت که ما باید رازدار باشیم. I'm glad that you have returned safe. خوشحالم که سالم برگشتی. Not everybody can be an artist. Not everybody can be an artist. هر کسی نمیتونه هنرمند باشه. Not everybody can be an artist. هر کسی نمیتونه هنرمند باشه. I was nearly hit by a car. نزدیک بود که با این ماشین تصادف کنه. He tried in vain to lift up the stone. He tried in vain. خیلی بیهوده تلاش میکرد که اون سنگ رو بلند کنه. I caught 5 fish yesterday. من دیروز 5 تا ماهی رو کات کردم، یعنی خورد کردم، ریس کردم، تمیزشون کردم. He is a bad driver. اون خیلی راننده بدیه. The new bridge was named Rainbow Bridge. اون پل جدید و اسمش گذاشتن پل رنگین کمان. با عرض معذرت این جمله که اینجا نوشته شده برای یه اسلاید دیگه است. Do you know where he bought his camera? میدونی دوربینش از کجا خریده؟ I had to walk home. مجبور شدم پیاده برم خونه. You are tired. تو خسته هستی. شما خسته هستین. The teachers greeted the children. معلم با بچه ها احوال پرسی کرد. greet بچه ها میشه احوال پرسی کردن، سلام احوال کردن. He is looking for a job. اون دنبال یه کار میگرده. He came here again. اون دوباره اومد اینجا. Time is up. زمان تمام شد. The rich are not always happier than the poor. ثروتمندان همیشه از فقیرها شادتر نیستن. نمیدونم چقدر با این جمله موافقین. بنویسید داخل کامنت ها لطفا. They know us. اونا ما رو میشناسند. He came back soon. اون خیلی زود برگشت. Put the money in the bank. پولتو بذار تو بانک. Please forgive me for being late. لطفا منو به خاطر که دیر کردم ببخشید که دیر اومدم. I think he will be glad to see you. اون فکر کنم خیلی خوشحال بشه که فکر کنم خیلی از دیدن تو خوشحال بشه. Everyone went there, didn't they? همه اونجا رفتن. مگه نه؟ Didn't they میشه مگه نه. یا حالت استفهام انکاری داره بچه‌ها. No one was present at the meeting. هیچ کی تو جلسه نبود. هیچ کی جلسه نیومد. I got up early yesterday. دیروز زود از خواب بلند شدم. She looks like a teacher. اون مثل یه معلم به نظر میرسه. He had his wallet stolen. داره میگه که کیف پولش دزدیده شده. باز اینجا معنی فارسی من با این جمله نمیخونه. ببخشید دیگه بچه‌ها. I can see the light. میتونم نور رو ببینم. Apart from my sister. به غیر از خواهرم. My family doesn't watch TV. ببینید بچه‌ها این دوتا جمله در واقع یکی هستش دیگه. درسته میگه غیر از خواهرم. Apart my sister. به غیر از خواهرم. My family doesn't watch. یعنی همه خانواده من تلویزیون نگاه نمی‌کنند به جز خواهرم. The man helped me when I was in trouble. اون آقای به من کمک کرد وقتی که من مشکل داشتم. وقتی به مشکل خوردم به من کمک کرد. The teachers are trying to motivate their students. معلم‌ها سعی می‌کنن که دانش آموزان خودشون انگیزه بدن. She has beautiful handwriting. اون دستخط زیبایی داره. He is always forgetting things. اون همیشه چیزاشو وسایلشو فراموش میکنه. That's too much. اون خیلی زیاده. You don't play golf, do you? تو گلف بازی نمی کنی مگه نه؟ Speaking English is difficult. بچه واقعا سخته به نظر شما صحبت کردن انگلیسی؟ من میگم که نه. اگر شما
ویدیوی ما رو ببینید، هر روز تمرین کنید، قطعا صحبت کردن انگلیسی speaking English is not difficult if you watch every single video that we have on Voice of Australia and practice every single day. Mom bought a pretty doll for me. مامانم یک عروسک قشنگ برای من خرید. I got up early this morning. امروز صبح زود از خواب بیدار شدم. Let me see that. بذار ببینمش. What a surprise. چه سورپرایزی. We should not ask a woman her age. ما سن خانوما رو ازشون نباید بپرسیم. موافقه شما یا نه؟ I can't afford to buy such an expensive car. من نمیتونم یه همچین ماشین گرون قیمتی رو بخرم. afford بچه ها میشه توانایی داشتن، توانایی کاری داشتن. Better late than never. دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسیدن. این هم از اون اصطلاحات دیگه. Better late than never. What made you change your mind? What made you change your mind? چی باعث شد که نظرت عوض شه؟ Here comes the bus. اتوبوس اومد. He turned pale the instant he saw her. اون همون لحظه که اون دختره رو دید رنگش پرید. ببینید بچه ها، رنگش پرید میشه he turned pale، یا اگه بخواد به صورت چیز بگیم he turns pale، یعنی رنگش پرید همون لحظه که اون دختر رو دید. It's time for our children to go to bed. الان وقتشه که دیگه بچه‌هامون به رخت خواب برن. I do think so. من فکر کنم همینطور باشه. He didn't say anything. او هیچ چیزی نگفت. او چیزی نگفت. Do you like this color? این رنگ رو دوست داری؟ This door won't shut. این در بسته نمیشه. Emperor Nero was an extremely evil tyrant. داره میگه که اون امپراتور نرو، حالا هر کی که بوده، یک آدم ظالم به شدت بد بود. Extremely evil tyrant. ظالم شرور خیلی بدجور دیگه. خلاصه I like being alone. من تنهایی رو دوست دارم. The steak is well done. استیک خوب درست شده. ببینید دوستان عزیزم، حالا بچه‌ای که با پخت استیک و اینا آشنا هستن میدونن 2-3 مرحله داره دیگه. یه مرحله رو مثلا میگن rare، یعنی خیلی هنوز نپخته، خیلی ارزان بوش و آبدار و یه همچین حالتی. بعد مدیوم داریم که مثلا حالا یه مقدار بیشتر پخته، آبش کمتره. well done دیگه خیلی دیگه پخته و تقریبا آب نداره. این رو اصطلاحاً بهش میگن well done. حالا خوب درست شده که منظورش در واقع همینی بود که خدمتتون توضیح دادم. Many people work in industrial towns. Many people work in industrial towns. خیلی افراد خیلی زیادی توی شهرک‌های صنعتی کار میکنن. Suddenly it began to rain. یهویی باران شروع به باریدن کرد. He lit a candle in the dark. اون تو تاریکی شمعی روشن کرد. Some boys play tennis and others play soccer. بعضی از پسرها تنیس بازی میکنن، یه سری دیگه شون هم فوتبال بازی میکنن. All I have is books. تنها چیزی که دارم کتاب هامه. Does this bus go to the center of town? Does this bus go to the center of town? آیا این اتوبوس به مرکز شهر میره؟ Which subject do you like best? کدوم موضوع رو بیشتر دوست داری؟ We took pride in our strength. ما به قدرت خودمون افتخار میکنیم. The balls around. توپ‌های دور و بر اطراف. How many books does he have? اون چند تا کتاب داره؟ It's getting cloudy. هوا داره ابری میشه. You may choose whichever book you like. میتونی هر کتابی که دوست داری رو انتخاب بکنی. My sweater shrank in the wash. اون حالا ژاکت من، یا بعضا دیدی دیگه تو فارسی مثلا سویشرت میگن، sweater میگن سویشرت. shrank گذشته shrink هست، یعنی کوچیک شد، آب رفت تو شستشو. cows supply milk. گاوها شیر تأمین میکنن.
This is the best movie I've ever seen. این بهترین فیلمی است که تا به حال دیدم. He was wounded by a bullet. اون بر اثر اصابت گلوله مجروح شد. He was wounded by a bullet. My aunt looks young. عمه من، حالا یا خاله میشه دیگه aunt بچه ها، خیلی جوان به نظر میرسه. و بریم آخرین جمله این ویدیو رو هم تقدیم شما دوستان عزیز بکنم. She drives me mad. اون منو دیوونه میکنه. She drives me mad. بچه امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. شما عزیزان تو ویدیو بعد میبینمتون. موفق باشید. خدا نگهدار.